بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، او کما قال صلی الله علیه و سلم. دوستان نهایت عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشاءالله اول با مدد خداوند کریم و توفیق الله سبحانه و تعالی و با هدایت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، حدیث مبارک خدمتتان بیان کردم که بعد از آیت قرآن عظیم شان که الله متعال اصل مرام و مقصد نزول قرآن فرموده: شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان. دلیل نزول قرآن خداوند کریم خود ذات الله سبحانه و تعالی بیان میکنه که دلیل نزول قرآن هدایت است. ای که مردم قرآن عظیم شان ازش برکت میخواین، ازش ثواب میخواین، مثلا برای انواع و اقسام رواجای خود استعمال میکنن. قرآن برای هدایت بشر است، نه برای فاتحه روز پنجشنبه و روز چل و روز دفن کفن. قرآن برای هدایت است. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس. ما این قرآن در ماه مبارک رمضان فرستادیم برای پیغمبر تا پیغمبر برای بشریت برسانه و امتش مسئول است. دلیل فرستادن ما چیست؟ پرایمری، شرط درجه اول، یگانه دلیل بالا و والای قرآن هدی للناس است. بعد از این که خداوند کریم برای این رولینگ خدا بیان میکنه، بعد از او باز رسول الله صلی الله علیه وسلم برای شما میفهمونه که مثلا این قسمت قرآن عظیم شان شما ازش این قسم استفاده کرده میتونین، این قسم استفاده میتونین. الله متعال پاکی عظمت قرآن عظیم شان و دلیل فرستادنش برای هدایت گفته. اینال ما میخوایم با اجازه این تنها یک مقدمه بود، با اجازه تمام دوستا، با اجازه تمام عزیزایی که با ما در این دقایق آنلاین هستند و بعد از این کلیپ ما را میبینن، اول تقاضا میکنم که هر چقدر میتونید شیر کنید. دوم تقاضا میکنم که در چینل یوتیوب درست کردیم، شما چی کنید؟ سابسکرایب کنید. و سومی که ما از دربار خدا توفیق میخوایم، ما بخیر سر از زمین شو هفته یک دفعه، هفته دو دفعه لایف میایم، سوره کوچک قرآن عظیم شان سرش تفسیر میکنیم. سوره قرآن عظیم شان مثلا اولین سوره که در قرآن عظیم شان است سوره مبارک فاتحه است. به هزاران نفر چی که به صدها هزار نفر، با لکان نفر، بیلونا نفر الحمدلله مسلمان هستیم، کل ما نماز میخونیم.
اما بسیار کسا هیچ وقت متوجه ترجمه و تفسیر سورت مبارک فاتحه نشد. بعد از این مثلا سوره مبارک کوچک قرآن است که در جزء آخر مبارک است، در جزء اهم. مثلا به طور مثال فکر کنیم که 10 سوره آخره اکثر ما مثلا الم تر کیف، لیلاف قریش، ارایت الذی، انا اعطینا، قل یا الکافرون، اذا جاء، تبت یدا، قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. این 10 سوره آخر است که اکثر مردم، اگر تمام مردم نه، اکثر مردم، زیادتر از مردم همین 10 سوره را عادت دارن که به نمازهای خود میخونن و به خاطر از اینکه کوتاه‌تر و مختصر هم است. اما چیزی که خدمتتان ما امروز بیان میکنم و عرض برادری دارم، آیا چند نفر ما، چقدر ما معنای از این سوره را میفهمیم؟ اینی کوشش است. سروران گرامی، دوستان نهایت عزیز، اینی کوشش است که ما چقدر میفهمیم معنای قرآن. بنابراین به فضل علامت سبحانه و تعالی، به برکت خود قرآن و به راهنمایی پیغمبر صلی الله علیه و سلم و به فضل و راهنمایی از طرف الله سبحانه و تعالی میخواهیم که سورت مبارک فاتحه را اگر میخواستیم مهربانی کنید در چینل یوتیوب ما است، محمد طاهری یا رسول طاهری، ترجمه و تفسیر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم است، ترجمه و تفسیر بسم الله الرحمن الرحیم است و 4-5 بسیار 5 دقیقه یا 7 دقیقه یا 10 دقیقه است معلومات راجع به سورت فاتحه است، یعنی معرفی سورت فاتحه. چیزی که بسیار زیاد امشب آرزو دارم، چون کلیپایی که درست کردیم در یوتیوب اونا صوتی است، ای لایف و تصویری است. اولین سوره که الله متعال برای پیغمبر خود فرستاده سورت مبارک فاتحه بود. متوجه باشیم که سوره، اولین سوره که برای رسول الله صلی الله علیه و سلم مکمل نازل شده سورت فاتحه بود. آیات چند قبل از سورت مبارک فاتحه برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرستاده شد. به طور مثال اقرأ باسم ربک الذی خلق و یا ای المدثر و یا ای المزمل. این آیات چند برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرستاده شده بود. اما به شکل مکمل سوره فاتحه اولین سوره است. یکی از فضایل سورت مبارک فاتحه است و علما به خاطر ازمی به می دلیل میگن که چون اولین سوره بود در اول قرآن عظیم شان جاگزین شده. دوم، سورت مبارک فاتحه را ام القرآن میگن، یکی از نامه‌اش است. اساس القرآن میگن، سبع المثانی میگن، سورت دعا، سورت شکر، سورت صلاح. چرا سورت صلاح میگن؟ هیچ نماز بدون سورت مبارک فاتحه مکمل نیست. حتی در یک روایت که مفته قبلی میدم، هیچ نماز بدون سورت فاتحه درست نیست. یک نفر نمیتونه مثلا بعد از اینکه نیت کنه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بگه سورت بقره را بخونه. سورت بقره 286 است، او را مکمل کنه در نماز. اما اگر سورت فاتحه را نمیخونه نمازش درست نیست. به خاطر از این اساس قرآن یا ام القرآن است. و سبع المثانی توفیق است که الله متعال برای رسول الله صلی الله علیه و سلم ایرا به طور خصوصی سورت مبارک فاتحه را برای رسول الله صلی الله علیه و سلم به طور خصوصی باعث توفیق فرستاده. جبرئیل علیه السلام به مجلس رسول الله صلی الله علیه و سلم شده بودن. یکی از روزا یک آواز بسیار عجیب از آسمان شنیدن و حضرت جبرئیل به طرف آسمان نگاه کرد. بعد از گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم آیا میدانید که می آواز مثل دیگه
یک چت یا یک سقف مثلا درس کنه یا کرک کنه یا یک آواز اما که بسیار خطرناک از بیرون شود، پرسان کردن که یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا میدانید؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم الله اعلم. بعد از اون جبرئیل متوجه شدن که دو دانه ملک پایین شدن، سلام دادن با حضور پیغمبر با وجودی که حضرت جبرئیل نشسته بود. بعد از سلام عرض کردن که یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ابشر، خوشخبری برای شما ای پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم، خوشخبری برای شما این است که الله متعال جبرئیل گفت که این دروازه که امروز باز شده در آسمان هیچ وقت از روز پیدایش کائنات این در یا باب آسمان باز نشده بوده و این دو ملائکه که به نزد پیغمبر صلی الله علیه و آمدن از روزی که خلقت مخلوق است، این دو ملائک در زمین آمده بودند. دفعه اول است بدرقه میکنن، تحفه میارن از خزانه الله سبحانه و تعالی سورت مبارک فاتحه. ملائکه میگه ابشر یا رسول الله صلی الله علیه و خبر براتون میتیم بنورین، ابشر بنورین، ما برای شما خبر میتیم از دو نور. حضرت جبرئیل بر رسول الله صلی الله علیه و بیان میکنن که دو ملائک هیچ وقت نامده بودن، این دروازه هیچ وقت باز نشده بود و سوره مبارک فاتحه را برای شما الله متعال تحفه داده. یعنی وقتی که بر رسول الله صلی الله علیه و تحفه داده برای تمام امتش. این خاصیت سوره مبارک فاتحه است. و در پلوی از این بعد از اینکه سوره فاتحه را خاطر نشان کردن، باز گفتن که دو آیه آخر سوره بقره همچنان از پایین خزانه، از پایین عرش خداوند کریم، از کنز من العرش الله، یعنی از خزانه آسمانی یکی از تحفه‌ای که به رسول الله صلی الله علیه و داده شده و جبرئیل خودش نامده. پیغمبر با جبرئیل با جلسه نشسته بودن که دو ملک دیگه نزد پیغمبر صلی الله علیه و پایین شدن و سوره فاتحه و دو آیت مبارک سوره بقره را آمن الرسول بما انزل الیه من ربی والمؤمنون الی آخر. در کلمه بسم الله الرحمن الرحیم بیان رحمتای الله سبحانه و تعالی خدمتتان پیشکش کردیم. سوره مبارک فاتحه بازم با بسم الله الرحمن الرحیم شروع میشه. بعضی از علما میگن بسم الله الرحمن الرحیم یکی از آیات سوره فاتحه است و بعضی از علما میگن نه، رسول الله صلی الله علیه و سلم دهی آرزو بود، دهی فکر بود که بین سوره ها چه قسم فرق بیاد. الله سبحانه و تعالی برشان هدایت داد توسط حضرت جبرئیل که بین سورت های قرآن با بسم الله الرحمن الرحیم یعنی جدا شد، توسط بسم الله الرحمن الرحیم فرق شد سوره 1 سوره 2 سوره 3 سوره 4. اما دو امام یا سه امام دیگه که هست میگن که نه، به شمول امام شافعی، امام حنبل و امام مالک میگن نه، بسم الله الرحمن الرحیم یک آیت از سوره فاتحه است، یعنی به شمول امی آیت که هست میگن بسم الله الرحمن الرحیم یکی از آیاتش است. اما امام ابو حنیفه، نظر امام ابو حنیفه است که نه، بسم الله الرحمن الرحیم خود از یک آیت مستقل است، از آیات سوره فاتحه نیست. این خصوصیت های سوره مبارک فاتحه است. به خاطر از اینکه در نماز میخوانیم باید لطایفش یا بزرگیایی که خداوند کریم برای سوره مبارک فاتحه داده باید بتونیم وقت داشته باشیم، زیادتر تتبع کنیم، زیادتر تجسس کنیم، زیادتر کوشش کنیم که بفهمیم. برای اینکه هر قدری که معلومات راجع به سوره فاتحه انسان پیدا کنه اونم قدر زیاد در نماز خود میتونه لذت ببره، حلاوت ایمان و حلاوت نماز درک کنه. یکی از روزا یکی از صحابه ابی بن کعب بود یا یکی از صحابه دیگه بود، رسول الله صلی الله علیه و برش گفتن پیش از اینکه از مسجد برای ما برات یک چیزی یاد میدم. اونا منتظر شدن وقتی که رسول الله صلی الله علیه و از مسجد میخواستن بعد از نماز خارج شوند. صحابه با پلیشون آمد و عرض کرد که یا رسول الله صلی الله علیه و شما گفته بودین که برای ما یک چیز را شما یاد میتین امروز.
رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن بله از سورة الفاتحه ام الکتاب ام القرآن و سبع المثانی این سورت فاتحه که است خود زی مادر قرآن است. خود زی ام القرآن یا فاتحه الکتاب است. ابن کثیر در تفسیر خود میگه چرا این ام الکتاب است؟ به خاطر زی که اول بزرگی رحمت شفقت و مهربانی خدا را بیان میکنه، ربوبیتش بیان میکنه. پوینت دوم که است عظمت و بزرگی آخرت را بیان میکنه، مالک یوم الدین. بعد از او بیچارگی و ناتوانی بنده را و امی سر پایین کردنش و سرخم کردنش به نزد الله سبحانه و تعالی بیان میکنه. ایاک نعبد و ایاک نستعین، تنها ذات تو را عبادت میکنیم و تنها ذات تو مدد و کمک میخواهیم. بعد از او التجا میکنه اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین.